تا حالا شده با یه آدمی وقت بگذرونی و بعدش حس کنی یکی باتری تو خالی کرده؟ یا به چشمای یکی نگاه کنی و حس کنی هیچی اون تو نیست؟ بعضی آدما شکل آدم دارن ولی یه چیزی توشون نیست. امشب 9 تا نشونه بهت میدم که بشناسیشون. به بیدارگر خوش اومدی. سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن. این ویدیو رو بفرست به کسی که شاید الان توی یه رابطه سمی گیر کرده و نمیدونه چرا. قبل از اینکه بریم سراغ نشونه ها باید یه چیزی رو روشن کنم. وقتی میگم روح منظورم چیه؟ روح فقط نفس کشیدن نیست، فقط زنده بودن نیست، فقط فکر کردن و حرف زدن نیست. روح یه چیز عمیق تره. روح اون چیزیه که بهت وجدان میده. اون صدای توی سرت که وقتی کار بدی میکنی ولت نمیکنه، شب بیدار نگهت میداره، مجبورت میکنه فکر کنی به کاری که کردی. روح اون چیزیه که وقتی یه غروب قشنگ میبینی یه چیزی توی سینت تکون میخوره. وقتی یه موسیقی امیر میشنوی بدون اینکه بخوای اشک توی چشمات جمع میشه. وقتی یه بچه معصوم رو میبینی دلت نرم میشه. روح اون چیزی که وقتی یکی درد میکشه تو هم یه جایی توی وجودت درد میکشی، حتی اگه اون آدم رو نشناسی، حتی اگه هیچ ربطی بهت نداشته باشه. روح مرکز اخلاقی توه، منبع همدلیته، ظرفیه که معنا توش ریخته میشه، آینه‌ایه که نور رو منعکس میکنه. آدم با روح دنبال معناست، دنبال حقیقته، دنبال رشده، دنبال یه چیزی بالاتر از خودشه. وقتی اشتباه میکنه اذیت میشه، میخواد درستش کنه، میخواد بهتر بشه. وقتی زیبایی میبینه تحت تأثیر قرار میگیره. وقتی با سوالای بزرگ زندگی روبرو میشه فکر میکنه، میپرسه، جستجو میکنه. ولی آدم بیروح فرق داره. آدم بیروح فقط دنبال گرفتنه، دنبال کنترله، دنبال مصرفه. نه به خاطر یه هدف بالاتر، فقط به خاطر خود گرفتن. و جالب اینجاست که این آدما میتونن خیلی باهوش باشن، خیلی جذاب باشن، خیلی خوش صحبت باشن، خیلی موفق به نظر برسن. میتونن مدرک داشته باشن، شغل خوب داشته باشن، خانواده داشته باشن، از بیرون همه چی عالی به نظر برسه. ولی یه چیزی توشون نیست. یه خلأ هست، یه سیاه چاله‌ای که همه چی رو میبلعه و هیچ وقت سیر نمیشه. هر چقدر بگیرن باز خالی‌ان، هر چقدر مصرف کنن باز گرسنه‌ان. این یه مفهوم جدید نیست. آدما از قدیم این موجودات رو شناختن. توی متون قدیمی هندی بهشون میگن آسورا، موجوداتی که شکل انسان دارن ولی بدون نور الهی عمل میکنن، بدون اتصال به منبع، بدون ریشه توی نور. توی متون مسیحی ازشون به عنوان علف هرز بین گندم یاد شده. ظاهرشون شبیه گندمه، تشخیصشون سخته، ولی گندم نیستن، غذا نمیدن، فقط جای گندم واقعی رو میگیرن. توی متون عرفانی قدیمی نوشتن که بعضی انسانها بدون نور به دنیا میان، بدون اون جرقه الهی، و فقط برای دنبال کردن خواسته های پایینشون زندگی میکنن، برای مصرف، برای کنترل، برای گرفتن. اینا استعاره نیست، اینا تشخیص معنویه که هزاران سال وجود داره. حالا ممکنه بگی خب اینا همون چیزیه که روانشناسا بهش میگن نارسیسیست یا سوشیوپت یا ضد اجتماعی. آره، یه همپوشانی هست، ولی یه فرق مهم هم هست. روانشناسی با رفتار کار میکنه، با الگوها، با شیمی مغز، با تشخیص و درمان. معنویت با ذات کار میکنه، با جوهره، با اینکه پشت اون رفتارا چی هست. نه هر کسی که مشکل روانی داره بیروحه. یه آدم ممکنه افسرده باشه، اضطراب داشته باشه، حتی اختلال شخصیت داشته باشه، ولی روحش سر جاش باشه، دردش واقعی باشه، جستجوش برای بهتر شدن واقعی باشه. و برعکس، یه آدم ممکنه از نظر روانشناسی سالم به نظر برسه، موفق باشه، اجتماعی باشه، همه دوستش داشته باشن، ولی توش خالی باشه. فرق توی ظاهر نیست، فرق توی کیفیت انرژیه، توی عمق حضوره، توی اون چیزیه که وقتی بهشون نگاه میکنی حس میکنی. خب حالا بریم سراغ نشونه ها. نشونه اول، احساساتشون سطحی و خالیه. این شاید اولین چیزیه که اگه دقت کنی میبینی. آدمای بیروح وقتی میخندن یه چیزی توی خندشون نیست، گرما نداره، اون جرقه‌ای که توی خنده واقعی هست نیست، مکانیکیه. انگار یاد گرفتن که توی این موقعیت باید صدای خنده در بیاری، ولی خنده از جایی نمیاد.
وقتی بقیه خوشحالن یه جور گیجی توی صورتشون میبینی. انگار نمیدونن باید چه واکنشی نشون بدن. یه لحظه مکث میکنن، بعد یه لبخند میزنن که یه چیزیش مصنوعیه. وقتی بقیه غمگینن یا توی ماتم هستن یا کاملاً بی تفاوتن یا یه ناراحتی نشون میدن که سریع یادشون میره. صورتشون یه لحظه ناراحت میشه ولی اگه دقت کنی سریع عوض میشه. انگار یه ماسک بود که یه لحظه زدن و برداشتن. احساساتشون عمق نداره. زود میاد، زود میره و مهمتر از همه هیچ وقت بهشون اثر نمیذاره. تو ممکنه بعد از شنیدن یه خبر ناراحت کننده روزها توی فکرش باشی. شبا یادت بیاد، اذیتت کنه. اونا 5 دقیقه بعدش دارن درباره یه چیز کاملا بی ربط حرف میزنن. انگار هیچ اتفاقی نیفتاده. تو ممکنه بعد از دیدن یه فیلم غمگین ساعتها توی حسش بمونی. اونا قبل از اینکه تیتراژ تموم بشه دارن گوشیشونو چک میکنن. و این سطحی بودن احساسی یه اتفاق موقتی نیست، یه روز بد نیست، همیشگیه. توی همه روابطشون همین جوریه، با همه همین رفتارو دارن. نشونه دوم، همدلی واقعی ندارن. همدلی یعنی بتونی خودتو بذاری جای یه نفر دیگه، درد اون آدم رو توی خودت حس کنی، خوشحالیش رو توی خودت حس کنی. این یکی از قشنگترین توانایی‌های روحه و آدمای بیروح این توانایی رو ندارن. وقتی تو داری از یه زخم عمیق حرف میزنی، از یه درد قدیمی، از یه چیزی که سالها اذیتت کرده، اونا یا بی تفاوتن یا عجله دارن بحث عوض بشه. ممکنه صورتشون نگران به نظر برسه، ممکنه بگن وای چه بد یا متاسفم برات، ولی اگه خوب نگاه کنی توش هیچی نیست، خالیه. مثل یه ربات که یاد گرفته توی این موقعیت چه جوابی باید بده. حالا فرق یه آدم سرد با یه آدم بیروح چیه؟ این خیلی مهمه. یه آدم سرد ممکنه به خاطر تجربه‌های سخت زندگیش دیوار کشیده باشه دور خودش. ممکنه یاد گرفته باشه احساساتش رو نشون نده. ممکنه از نزدیک شدن بترسه. ولی پشت اون دیوار یه قلب هست، یه روح هست. میتونه با صبر و عشق و امنیت یواش یواش باز بشه. میتونه یاد بگیره دوباره احساس کنه. آدم بیروح فرق داره. دیوار نیست، خالیه. چیزی پشتش نیست که باز بشه. هر چقدر هم تلاش کنی، هر چقدر هم عشق بدی، چیزی عوض نمیشه. چون چیزی نیست که عوض بشه. وقتی با رنج یه نفر روبرو میشن، معمولاً 3 تا واکنش دارن. یا نادیده میگیرن، انگار نشنیدن، انگار نگفتی، بحثو عوض میکنن. یا کوچیکش میکنن. چیزی نیست که، همه این مشکل رو دارن، زیادی بزرگش کردی، به این چیزا فکر نکن. یا بدتر از همه ازش سوء استفاده میکنن. اون رنج تو رو یه جایی توی ذهنشون ذخیره میکنن و بعداً توی یه دعوا، توی یه بحث، وقتی میخوان بشکننت میارنش وسط. دقیقاً همون جایی رو میزنن که میدونن درد میکنه. نشونه سوم، از روبرو شدن با خودشون فرار میکنن. آدم با روح با خودش کلنجار میره. این یکی از نشونه های روحه. شبا بعضی وقتا توی تختش دراز میکشه و فکر میکنه. به کارایی که کرده، به حرفایی که زده، به آدمهایی که شاید اذیتشون کرده. از خودش سوال میپرسه، اشتباهاتش رو میبینه، اذیت میشه، سعی میکنه بفهمه چرا اون کار رو کرد، سعی میکنه عوض بشه، بهتر بشه. این کار روح روشنه. این همون وجدانه که کار میکنه. آدم بیروح این کار رو نمیکنه. اصلا نمیتونه این کار رو بکنه. اگه ازشون بپرسی چرا اون کار رو کردی، چند تا جواب میگیری. یا موضوع رو عوض میکنن. ولش کن، مهم نیست، درباره یه چیز دیگه حرف بزنیم. یا دروغ میگن، یه داستان درست میکنن که توش قهرمانن یا قربانین. یا تو رو مقصر میکنن. اصلا تقصیر تو بود که من مجبور شدم اون کار رو بکنم. یا توجیه پشت توجیه میارن. آخه اون موقع شرایط اینجوری بود، فلانی اون کار رو کرد، من چاره‌ای نداشتم. ولی هیچ وقت واقعاً وایسن و بگن آره اشتباه کردم، درد دادم، میخوام عوض بشم. چون برای این کار باید به خودت نگاه کنی و اگه به خودشون نگاه کنن هیچی نمیبینن و این خالی بودن یه چیزیه که ازش فرار میکنن. تصویری که از خودشون دارن کاملاً از بیرون ساخته شده،
از تایید بقیه، از موفقیت، از تعریفی که ازشون میکنن. توش هیچ عمقی نیست، هیچ ریشه‌ای نیست. برای همین وقتی انتقاد میشنون یا خیلی عصبانی میشن یا کاملا نابود میشن، چون کل هویتشون وابسته است به این تصویر بیرونی. اگه اون تصویر خراب بشه هیچی نمیمونه. نشونه چهارم، دروغ براشون مثل نفس کشیدنه. این آدما دروغ نمیگن چون توی یه موقعیت سخت گیر کردن. دروغ نمیگن چون میترسن. دروغ نمیگن چون مجبورن. دروغ میگن چون این تنها زبانیه که بلدن. دروغ براشون طبیعیه، راحته، بدون زحمت میاد. و دروغاشون ساده نیست، پیچیده است، لایه لایه است. گاهی دروغاشون با هم جور در نمیاد. امروز یه چیزی میگن، فردا یه چیز دیگه. ولی اونقدر با اعتماد به نفس میگنشون که تو شک میکنی به خودت، میگی شاید من اشتباه شنیدم، شاید من درست یادم نمیاد. اگه بهشون بگی این حرف تو قبلا یه جور دیگه گفتی، چند تا اتفاق میافته. یا کامل منکر میشن، من هیچ وقت همچین حرفی نزدم، تو داری اشتباه میکنی. یا کاری میکنن که تو فکر کنی دیوونه شدی. تو همیشه همین جوری، همه چیزو قاطی میکنی، حافظت مشکل داره. بهش میگن گسلایتینگ، یه جور شستشوی مغزی که تو رو وادار میکنه به شک کردن به خودت، به حافظت، به احساست، به واقعیتی که با چشم خودت دیدی. این یکی از خطرناکترین کاراییه که یه آدم بیروح میکنه، چون نه تنها بهت دروغ میگه، بلکه کاری میکنه که تو دیگه به خودت اعتماد نکنی. و فرقش با یه آدم معمولی که گاهی دروغ میگه چیه؟ تو بعد از یه دروغ کوچیک اذیت میشی، شب خوابت نمیبره، وجدانت راحتت نمیذاره. اونا بعد از نابود کردن اعتماد یه نفر راحت میخوابن، فردا صبح بیدار میشن و یادشون نمیاد چی کار کردن. این فرق روحه. نشونه پنجم، رابطه ها براشون ابزاره. آدمای بیروح رابطه نمیسازن، مصرف میکنن. اگه دقت کنی فقط وقتی باهاتن که بهشون نفعی برسه. وقتی چیزی ازت میخوان عاشقانه ترین آدم دنیان، محبت میریزن، وقت میذارن، زنگ میزنن، پیام میدن، توجه میکنن. ولی وقتی دیگه به دردشون نمیخوری رد میشن، انگار نه انگار. دیگه جواب نمیدن، دیگه وقت ندارن، دیگه یادشون نیست کی بودی و چی کار براشون کردی. آدما رو مثل ابزار میبینن، مثل یه وسیله. کارش که تموم شد میندازیش کنار. و روابط عاطفیشون یه الگوی تکراری داره که خیلی مهمه بشناسیش. خیلی‌ها توی این دام افتادن. مرحله اول عاشقانه و پرشور. بهت میگن تو بهترین آدم دنیایی، تو فرق داری، من قبلا کسی مثل تو ندیدم، تو همونی که همیشه دنبالش بودم. غرقت میکنن توی توجه و محبت، همش بهت زنگ میزنن، همش میخوان ببیننت، همش ازت تعریف میکنن. فکر میکنی بهترین اتفاق زندگیت افتاده، فکر میکنی بالاخره یکی رو پیدا کردی که واقعا درکت میکنه. مرحله دوم یواش یواش عوض میشه. کنترل شروع میشه، انتقاد شروع میشه، مقایسه شروع میشه. چرا این کار رو کردی؟ چرا اون لباس رو پوشیدی؟ چرا با اون آدم حرف زدی؟ تو دیگه اون آدم خاص نیستی. تو مشکل داری. تو باید عوض بشی. تو باید خودتو اصلاح کنی. و تو چون اون مرحله اول رو یادته، فکر میکنی اگه خودتو درست کنی، اون آدم خوب برمیگرده. پس تلاش میکنی، خودتو عوض میکنی، ولی هیچ وقت کافی نیست. مرحله سوم تخریب. خرد شدی، اعتماد به نفست رفته، نمیدونی چی شد، نمیدونی کجای کار اشتباه کردی، نمیدونی اون آدم اول کجا رفت. و بعد از اون رابطه سالها طول میکشه تا آدم دوباره خودش بشه، تا دوباره به خودش اعتماد کنه، تا دوباره بتونه عاشق بشه. نشونه ششم، از سکوت فرار میکنن. این نشونه خیلی جالبه و کمتر کسی بهش توجه میکنه. آدم بیروح نمیتونه توی سکوت باشه، نمیتونه توی یه اتاق ساکت بشینه و هیچ کار نکنه. چرا؟ چون سکوت مثل آینه است. وقتی همه چی ساکته، وقتی هیچ صدایی نیست، وقتی هیچ حواس پرتی نیست، مجبوری با خودت باشی، مجبوری به درون خودت نگاه کنی. و وقتی اینا توی آینه نگاه میکنن، خالی میبینن
و این خالی وحشتناکه. تحملش رو ندارن. برای همین همیشه باید یه سر و صدایی باشه. تلویزیون روشن باشه، موسیقی باشه، یه نفر باشه که باهاش حرف بزنن، گوشی توی دستشون باشه، یه چیزی باشه که ذهنشون رو پر کنه. اگه یه بار باهاشون بشینی و هیچی نگی، ببین چی میشه. بیقرار میشن، پاشون رو تکون میدن، با انگشتاشون بازی میکنن، به گوشیشون نگاه میکنن، سعی میکنن سکوت رو بشکنن، یه حرفی بزنن، یه سوالی بپرسن، هر چیزی. این خودش یه تست قویه. امتحانش کن. آدم با روح از سکوت نمیترسه. گاهی حتی بهش نیاز داره. توی سکوت پیدا میکنه خودشو. فکر میکنه، تأمل میکنه، با خودش حرف میزنه. آدم بی روح سکوت شکنجشه. نشونه 7. حرفهاشون با انرژیشون یکی نیست. این نشونه نیاز به یکم حساسیت داره، ولی اگه بهش توجه کنی خیلی واضح میشه. این آدما ممکنه خیلی قشنگ حرف بزنن، ممکنه کتاب خونده باشن، ممکنه اصطلاحات فلسفی و معنوی بلد باشن، ممکنه از عشق حرف بزنن، از نور، از انرژی مثبت، از اینکه باید مهربون بود، ولی وقتی کنارشون هستی یه سردی حس میکنی. حرفهاشون گرمه ولی حضورشون سرده. یه چیزی نمیخونه، یه ناهماهنگی هست. این ناهماهنگی رو توی بدنت حس میکنی، ولی شاید نتونی توضیحش بدی. شاید فکر کنی مشکل از توه. شاید بگی آخه این آدم داره از عشق حرف میزنه، چرا من حس بدی دارم؟ حتما من مشکل دارم. ولی نه، مشکل از تو نیست. بدنت داره بهت سیگنال میده. داره میگه یه چیزی اینجا درست نیست. گوش بده بهش. آدمایی که انرژی رو حس میکنن این ناهماهنگی رو خیلی واضح میبینن، مثل یه صدای ناهنجار توی یه موسیقی. کلمات یه چیزی میگن، انرژی یه چیز دیگه. نشونه 8. پشیمونی واقعی ندارن. وقتی به یه آدم با روح بگی کار بدی کردی، یه چیزی توش تکون میخوره. درد میکشه. شب بهش فکر میکنه. ممکنه گریه کنه. میخواد درستش کنه. میخواد جبران کنه. زنگ میزنه عذرخواهی کنه. سعی میکنه دیگه تکرار نکنه. این درد مال روحه. وجدان داره کارش رو میکنه. آدم بیروح این درد رو نداره. نمیفهمه اصلا این درد یعنی چی. اگه عذرخواهی هم بکنه خالیه، مکانیکیه، بی احساسه. فقط یه سری کلمه که یاد گرفته توی این موقعیت باید بگه تا سر و صدا بخوابه. خب ببخشید دیگه، تموم شد دیگه، چقدر میگی، ول کن دیگه. پشیمونی واقعی توی چشماش نیست، توی صداش نیست، توی رفتارش نیست. فقط میخواد بحث تموم بشه و از اون مهمتر فردا همون کار رو دوباره میکنه. چون چیزی یاد نگرفته، چون چیزی درد نکرده، چون وجدانی نیست که جلوش رو بگیره. پشیمونی از وجدان میاد. وجدان مال روحه. وقتی روحی نیست، وجدانی هم نیست. وقتی وجدان نیست، پشیمونی هم نیست. نشونه 9. چشماشون خالیه. این آخری رو خیلیا گفتن. شاید ترسناکترین نشونه باشه. وقتی به چشمای یه آدم با روح نگاه میکنی، یه چیزی میبینی. حتی اگه داره رنج میکشه، زندگی توی چشماشه. عمق توی چشماشه. یه نوری هست، یه حضوری هست، یه کسی اون تو هست که داره بهت نگاه میکنه. ولی وقتی به چشمای یه آدم بیروح نگاه میکنی، خالیه. نه نور، نه عمق، نه حیات. یه تاریکی ساکت، یه سردی که نمیتونی توضیحش بدی. خیلی از آدمایی که با این افراد برخورد داشتن همین رو گفتن. به چشماش نگاه کردم و هیچی ندیدم. انگار کسی اون تو نبود. میگن چشم پنجره روحه. خب وقتی روحی نباشه پنجره تاریکه. مثل نگاه کردن به یه چاه عمیق که تهش معلوم نیست. مثل نگاه کردن به یه اتاق خالی. این حس رو اگه یه بار تجربه کرده باشی فراموش نمی کنی. خب حالا سوال اینه، چی کار کنیم؟ اول از همه بذار یه چیزی رو بگم. این درباره قضاوت کردن نیست، درباره لیبل زدن نیست، درباره این نیست که بری به آدما بگی تو بیروحی، درباره محافظت از خودته، درباره تشخیص دادنه، درباره اینه که بفهمی با چی طرفی و چطور باید رفتار کنی. اول به حست اعتماد کن. اگه یه نفر همیشه بعد از دیدنش خسته‌ای، گیجی، انرژیت رفته، حس بدی داری،
این یه نشونه است. ذهنت ممکنه توجیه کنه، بگه اون که آدم بدی نیست، بگه همه دوستش دارن، بگه حتما من زیادی حساسم، ولی بدنت دروغ نمیگه. اون خستگی که حس میکنی واقعیه. اون سنگینی که بعد از دیدنش میاد واقعیه. بهش گوش بده. دوم، دنبال هماهنگی بگرد. یه سری سوال از خودت بپرس. حرفاش با کاراش میخونه یا یه چیزی میگه یه چیزی میکنه؟ وقتی کسی نمیبینتش هم همونه یا فقط جلوی بقیه خوبه؟ میتونه بشینه و ساکت باشه یا همیشه باید سر و صدایی باشه؟ وقتی اشتباه میکنه واقعاً پشیمون میشه یا فقط یه عذرخواهی خالی میکنه و فردا همون کار رو تکرار میکنه؟ وقتی تو درد داری واقعاً اهمیت میده یا فقط ادا در میاره؟ سوم، مرز بذار. اگه مجبوری با این آدما در ارتباط باشی، چه توی خانواده، چه توی کار، چه توی هر جای دیگه، مرز بذار. رویاهاتو باهاشون قسمت نکن. اون چیزایی که برات مهمه رو بهشون نگو. زخم‌هاتو نشون نده. ضعف‌هاتو بهشون نشون نده. اطلاعات شخصی تو بهشون نده. هر چیزی که بدی ممکنه یه روزی علیه خودت استفاده بشه. مهربون باش ولی باز نباش. محترم باش ولی اعتماد نکن. سطحی نگهش دار، عمق نده. چهارم، روح خودت رو تقویت کن. این شاید مهمترین کار باشه. هر چقدر نور تو بیشتر باشه، کمتر میتونن ازت بگیرن. آدم بی روح چون نور تولید نمیکنه، از بقیه میگیره. مثل یه پارازیت انرژی، مثل یه زالو، میچسبه و میمکه. ولی اگه تو قوی باشی، اگه پر باشی، اگه نورت زیاد باشه، کمتر میتونن بهت آسیب بزنن. وقت بذار برای چیزهایی که روحت رو زنده میکنه. طبیعت، سکوت، هنر، موسیقی که دوستش داری، کتابی که روحت رو تکون میده، دعا، مدیتیشن، وقت گذروندن با آدمهایی که واقعاً دوستشون داری و واقعاً دوستت دارن. هر چیزی که تو رو به خودت برمیگردونه، هر چیزی که نورت رو زیاد میکنه. یادت باشه، آدم با روح وقتی وارد یه جمع میشه، فضا روشن میشه. آدما حس بهتری پیدا میکنن، انرژی میگیرن، سبک میشن. آدم بی روح وقتی وارد میشه، فضا سنگین میشه. آدما خسته میشن، گیج میشن، انرژیشون میره. تو میتونی اون آدمی باشی که نور میاره. فقط باید نورت رو حفظ کنی. یه چیز آخر، شاید الان داری به یه نفر فکر میکنی. شاید یه نفر توی زندگیته که چند تا از این نشونه ها رو داره. شاید توی خانوادته. شاید سالها باهاش بودی. شاید بهش عشق داشتی. قبول کردن این واقعیت درد داره، میدونم. ولی دیدن حقیقت اولین قدم به سمت آزادیه. تو نمیتونی کسی رو عوض کنی که روح نداره. نمیتونی با عشق پرش کنی. نمیتونی با صبر و فداکاری روحش رو درست کنی. این کار تو نیست. از دست تو هم بر نمیاد. کار تو اینه که خودت رو نجات بدی، که نورت رو حفظ کنی، که زندگیت رو زندگی کنی، که خودت سالم بمونی. همراه بیدارگر بمون و یادت باشه همه چیز به ظاهر نیست. بعضی وقتها خطرناکترین آدمها قشنگترین لبخندها رو دارن. بعضی وقتها سردترین قلبها گرمترین حرفها رو میزنن. چشمات رو باز نگه دار. به حست اعتماد کن و نورت رو هیچ وقت به هیچ کس ارزون نده.